آیا تا به حال به این فکر کردین که چرا یه سری از کتابا انقدر معروف و مشهور میشن و به فروش میلیونی میرسن؟ باید بهتون بگم نه هیچ ربطی داره به نحوه نگارش، نه ژانر کتاب، نه شهرت نویسنده. توی صنعت نشر یک فرمولی وجود داره که اسمش ایده محوری جذاب، High Concept Premise، که همین باعث میشه که نوشته ها یهو اوج بگیرن، به فروش برسن و مشهور بشن. حالا میخوایم ببینیم ایده محوری جذاب یعنی چی؟ توی این اپیزود با من همراه باشین تا بهتون بگم چجوری میشه با استفاده از ایده محوری جذاب یه چارچوبی توی ذهنتون تشکیل بشه و از طریق اون باعث بشه نوشته‌ای رو خلق بکنین که ایده محوری قوی داشته باشه که خودش خود به خود باعث بشه فروش بره. اسم من نگینه، اینجا هم نویسندگی خلاقه. خوش اومدین به یک اپیزود جدید. حالا اینکه میگیم داستان‌ها یک ایده محوری جذاب داشته باشن یعنی چی؟ اینجور داستان‌ها یک پیرنگ گیرای تک خطی دارن. یعنی کلش رو شما میتونین در یک جمله بگین و توصیف بکنین. در واقع فهمیدن طرح یک داستان خیلی آسونه و اینجور کتاب‌ها یه جورایی خودشون رو معرفی میکنن و همین نکته باعث میشه که کلی خواننده مجذوب داستان بشه. و اینجور کتاب‌ها جذابیت گسترده‌ای دارن و نه فقط برای خواننده. بالاخره قبل اینکه اون داستان چاپ بشه، ناشران ادبی رو به خودش جذب میکنه. و خب چی بهتر از اینکه ناشران ادبی بتونن کتاب‌های بیشتری به فروش برسونن و اون کتاب‌ها ایده محوری جذاب داره. یک تفکر و اشتباه رایجی وجود داره که میگن اینجور داستان‌ها در واقع مبتنی بر طرح و عمل هستن و خیلی توسعه شخصیت قوی توی اینجور داستان‌ها وجود نداره. بعد بهتون بگم که خب این تصور غلطه و لزوما اینجوری نیستش که همچین داستان‌هایی به توسعه شخصیت‌های داستانشون در واقع نپردازن و شخصیت‌های داستان قوی نداشته باشن. البته که ایده های محوری جذاب توی ژانرهای مثل تریلر یا مثلا علمی تخیلی اینجور چیزا خیلی بیشتر به درد میخوره و خب اون گیرایی رو داره. ولی خیلی از در واقع ژانرهای دیگه هم هستن که شما میتونین از این ایده محوری جذاب استفاده بکنین و اتفاقا توی اون شخصیتاتون رو توسعه بدین و فقط مبتنی بر یک عمل یا یک محور نباشه. البته این رو هم بدونین داستان‌هایی که ایده محوری جذاب دارن لزوما اینجوری نیست که حتما به چاپ برسن، این ضرورتی نداره. اگه بخوام یه مثال براتون بزنم، مثلا ادبیات داستانی فاخر از جمله این کتاب هاست که یک طرح خیلی آروم داره و بر نثر متفکر خیلی تاکید میکنه و اینجور رمان ها یا داستان ها ایده محوری جذاب ندارن ولی انقدر قوی هستن، انقدر غنی هستن که خودشون در واقع در جایگاه خودشون باعث میشه که خیلی معروف و مشهور و پرفروش بشن. خب بیایم با هم دیگه داستانهایی رو، مثالهایی رو بررسی بکنیم که ایده محوری جذاب دارن. اولین داستان بیمار خاموشه که راجع به یک زنیه که شوهرش رو به طرز عجیب و به قتل میرسونه ولی هیچ وقت صحبت نمیکنه. دومین کتاب مریخیه، راجع به یک مرد فضانوردیه که توی مریخه و باید از نبوغ و مهارت بقاش استفاده بکنه برای اینکه بتونه زنده بمونه. و سومین مثال هم سرگذشت ندیمه است که توی ایالات متحده که وقتی دچار یه سری بحران ها شده بودن، جامعه داشته به یک جامعه تمامیت خواه تبدیل می شده و از زنها به عنوان برده جنسی استفاده. همونطور که میبینین تمام این داستان ها همونطور که اولش گفتم اون ایده محوری جذاب رو داره ولی چیزی از عمق داستان کم نشده
مثلا کتاب سرگذشت ندیمه راجع به سیاست، مذهب، بردهداری، خشونت، مردسالاری و تمام این مسائل مهم در جامعه و مربوط به مسائل انسانی هستش. و خب تمام این مثال هایی که من الان زدم از این 3 کتاب از 3 تا ژانر مختلفم اومده. یکیش علمی تخیلیه، یکیش تعلیقه و دیگری داستان‌های گمان زن هستن که خب با 3 تا ژانر مختلف ولی ایده محوری جذاب رو دارن. خب حالا چجوری داستان‌هایی رو پیدا بکنیم که ایده محوری جذاب داره یا متوجه بشیم که اگه داستان خودمون نوشتیم میتونه که ایده محوری جذاب رو داشته باشه. 4 تا تکنیک وجود داره برای اینکه هم متوجه بشیم که چه کتاب‌هایی این ایده رو دارن و متوجه بشیم که آیا نوشته‌های خودمون این ایده رو دارن یا نه. این 4 تا تکنیک کمک میکنه بهتون که نوشته هاتون از این به بعد ایده محوری جذاب رو داشته باشه. تکنیک اول کلیشه های آشنا رو بازآفرینی کن. در واقع برین دنبال یه سری داستان بگردین که با یه سری کلیشه های آشنایی که خواننده باهاشون آشنایی داره توی ادبیات اونا رو پیدا بکنین و از خلاقیتتون استفاده کنین و اون رو وارونه بکنین، یه پیچشی بهش بدین و تغییرش بدین. در واقع وقتی این اتفاق میفته خواننده با اون طرح داستان، اون کلیشه داستان شما از قبل آشناه و وقتی که شما اون رو تغییر میدین خیلی بیشتر براش جذابه و خب این تکنیک اکثر اوقات هم جواب میده که خواننده رو جذب میکنه به اینکه کتاب رو بخونه که من مثلا با همچین چیزی آشنام، با همچین داستانی، با همچین کلیشه‌ای و حالا میخوام ببینم که این نویسنده چجوری تونست تغییر ایجاد کنه با خلاقیت و این. پس این تکنیک اول باعث میشه که خواننده داستان شما رو بخونه. یه مثال هم بخوام براتون بزنم، مثلا بیاین کتاب غرور و تعصب رو در نظر بگیریم. غرور و تعصب با زامبی ها، یعنی عنوان داستان همونه، حالا یه زامبی بهش اضافه کردیم. حالا ببینیم داستان غرور و تعصب با زامبی ها چجوریه. از همین الان وقتی این تایتل رو میشنوین میتونین حدس بزنین که داستان میتونه راجع به چی باشه و خب وقتی از این تکنیک استفاده کنین که بیاین اون داستان رو بازآفرینی بکنین، یک پیچشی بهش بدین، یک وارونه نویسی بکنین. وارونه نویسی که میگم یعنی مثلا همون بپیچونین، از ته به سر بنویسین ولی کلیشه داستان رو حفظ بکنین، این خودش باعث میشه که خواننده جذب داستانتون بشه. تکنیک دوم سوال چی میشد اگر جای خالی بپرسین از خودتون. اینجور سوال ها در واقع باعث میشه که در دنیای واقعی یک سری واقعیت ها رو به چالش بکشه، ذهن شما رو به چالش بکشه، خلاقیتتون رو روشن بکنه و خب برای خواننده هم خیلی جذابه. من خودم از اون دست از آدماییم که اینجور طرح‌های داستانی رو خیلی دوست دارم. مثلا بنویسین که چی میشد اگر دایناسورها در دنیای مدرن وجود داشتن، یا چی میشد اگر 2 تا مثلا جوون سرطانی عاشق هم میشدن، چی میشد اگر در زمان سفر میکردیم و میرفتیم مثلا جان اف کندی رو از ترور نجات میدادیم. میبینید خیلی میشه خلاق بود و خب خیلی میشه فراتر از چارچوب ذهنیمون فکر بکنیم و دوگ نباشیم و این سوال رو بپرسیم و به عمق یک سری مسائل بریم و اونها رو کاغذ بیاریم و خیلی از خواننده ها هستن که مجذوب چنین داستان هایی میشن و این خودش همون ایده محوری جذاب. تکنیک سوم ترکیب غیر منتظره ایجاد بکنید که در اصطلاح بهش میگن X در برابر Y یا X meets Y. حالا یعنی چی؟ یه تمرین سرگرم کننده میتونه باشه. بیاین یه سری از کتاب ها، سریال ها، فیلم ها که بهشون علاقه دارین و مورد علاقتون هستن رو لیست در واقع اسمشون رو جمع کنید
بعد بیایم فکر کنیم که راجع به اونا چه چیزی رو بیشتر دوست دارین. مثلا توی عنوانش، توی خود مثلا فیلم یا کتاب، مثلا محیطش رو دوست دارین، شخصیتش رو دوست دارین، ژانرش رو دوست دارین. تمام اینها رو باز بنویسین. بعد بیاین اینا رو با هم دیگه ترکیب بکنین. در واقع میشه همین مثل فرمولی که بهتون گفتم، x در برابر y، یعنی اصلا چیزهای مختلف از آنهای مختلف از اصلا دنیاهای متفاوت رو یه با هم دیگه ترکیب بکنین. اینجوری میتونین مثلا عنوان داستانتون رو بسازین یا میتونین داستانتون رو بر این اساس بنویسین. مثلا شخصیت های توی اون فیلم اگه تو این کتاب بودن، تو محیط این کتاب بودن چجوری بود. یا مثلا اگر شخصیت های این داستان میرفتن مثلا توی چه میدونم فیلم جنگ ستارگان، مثلا سریالش، حالا هرچی توی اون بازی میکردن مثلا چه اتفاقی میافتاد، همین شخصیت ها رو حفظ کنیم ببریم بندازیم تو اون سریال بدون اینکه یک چیزیش رو تغییر بدیم. این به نظرم علاوه بر اینکه یک تمرین سرگرم کننده است که خب من خودم خیلی دوست دارم امتحانش بکنم، به شما هم پیشنهاد میکنم امتحانش بکنین، بعداً بیاین تو کامنت ها بنویسیم که چه تجربه ازش داشتیم. اینجوری تونستیم یک طرح و ایده محوری جذاب خلق بکنیم برای داستانمون. مثالم اگه بخوام براتون بزنم، مثلا رمان پیش از آن که بمیرم رو میتونیم در قالب روز موش خرما با دختران بدجنس با هم دیگه ترکیب کنیم و توصیف کنیم. یا مثلا رمان سیندر رو میتونیم با سیندرلا در برابر ترمیناتور مثلا توصیف کنیم. ببینین وقتی ترکیب میکنین یه جورایی خلاقیت خیلی روشن میشه و اصلا فکرتون خیلی باز میشه و شاید اصلا بتونین یه چیز خیلی باحال خلق بکنین برای داستانتون وقتی از این ایده محوری جذاب استفاده بکنین، یعنی از این تکنیک استفاده بکنین. چهارمین تکنیک، با ساختار آزمایش بکنین. در واقع بیاین یک ساختار روایی یا یک داستان سرایی منحصر به فرد رو امتحان بکنین برای داستانتون که مثلا میگم داستانتون راجب مصاحبه مثلا 2 نفر با هم دیگه است. این مثالیه که میخوام براتون بزنم. مصاحبه 2 نفر با هم دیگه است که خب البته مثالش هم وجود داره، دیزی جونز and the Six که همون دیزی جونز و 6 هستش که اون مصاحبه 2 نفره ولی در قالب یک مستند داره گفته میشه. یا مثال های دیگه هم وجود داره اگه به ذهنم برسه بعد توضیحاتم بهتون بگم. اینه که شما یک داستان سرایی منحصر به فرد و جالبی برای داستانتون در نظر بگیرید. مثلا در قالب یک پادکست داره گفته میشه داستانتون، یا در قالب اصلا همون مصاحبه داره گفته میشه، مستند میشه. یعنی میتونیم تو قالب‌های مختلف داستانمون رو بیان بکنیم و همین باعث میشه که داستان شما بره دوباره توی دست داستان‌های قرار بگیره که ایده محوری جذاب داره. یه مثال دیگه یادم اومد، رمان صدای سکوت یک رمان معماییه که در قالب پادکست داره گفته میشه و خب همونطور که قبلش گفتم شما میتونید داستانتون رو به هر در واقع شیوهی که ساختار روایی یعنی همون داستان سرایی رو داره بیان بکنید. حالا که راز موفقیت پرفروش بودن و مشهور بودن یه سری کتاب ها رو فهمیدیم، دلم میخواد که شما توی کامنت ها بیاین از ایده های محوری جذابتون برای من بنویسید. امیدوارم که از این اپیزود لذت برده باشین. برای خود من خیلی جالب بود که داشتم راجع به همچین چیزی میخوندم و همیشه هم برام سوال بود که یهو چی میشه که یه کتاب میترکونه خیلی معروف میشه بعد نویسندش خیلی معروف میشه. همیشه این مدلیه که اول کتاب معروف میشه بعد حالا خیلی اگه موفق باشه نویسنده هم به تبع معروف میشه دیگه. چون به نظر من نویسنده ها یک سری آدم معمولی هستن که خب این ذوق و شوق نوشتن رو دارن، استعدادش رو دارن و اون رو در واقع دارن تبدیل میکنن به یک چارچوب فکری برای بقیه که بتونن باهاش تعامل بکنن، بخونن و احساس کنن که دارن اون رو زندگی میکنن. دوستتون دارم. ما رو سابسکرایب بکنید
تا اپیزود بعدی، خدافظ.